موردی که میخوام خدمتتون عرض کنم حساس شدن نوک انگشتاتونه. نوک انگشتانتون باید خیلی حساس بشه. زیر انگشت اول میزنه، خیلی ها زیر انگشت دوم میزنه، خیلی ها اول میزنه. الان چه؟ خیلی ها اول میزنه، دوم نمیزنه، سوم میزنه. ببینید این به این شکل ببینید. پس ما نبض که میگیریم به این شکل میگیریم. خب حالا باید زیر هر انگشتی که حس کردی حرکت سکون و حرکت طول و عرض و ارتفاع و عمق در ذهنت بسپاری. زیر هر انگشتی برای شما یک نشانه است، یک آزمایشگاهه. این نیست که زیر 4 تا انگشت با هم بزنه. امکان داره این بزنه، این نزنه، این بزنه، برگرده دوباره این بزنه. یعنی باید شما زیر هر انگشتتون حس حرکت طول، عرض، ارتفاع، پهنای نبض رو بررسی کنید. آیا این نبض باریکه؟ آیا این نبض پهنه؟ آیا این نبض عمیقه؟ آیا این نبض تپه‌ای و بلنده؟ اینا رو باید تو ذهنتون داشته باشید. این نبض چه نوع نبضیه؟ حاج آقا شما که این چند تا رو گرفتید فرق داشتن؟ خیلی با هم فرق داشتن. خانم شما که نبضا رو گرفتید فرق داشتن؟ چشم. پس اولین کاری که باید بکنید نوک انگشتانتونه باید خیلی ظریف بشه. باید اینقدر ظریف بشه که در ملمس کردنتون با فاصله 1 میل 2 میل هم حس کنید. فکر نکنید فقط اینجا نبض داره. اینجا به دلیل اینکه راحت تره، امین تره. در صورتی که اگر یک کمی دقت کنید می‌بینید تمام اندامان نبض داره. فرمودن که قلب باعث نبض میشه. شما اگر در کشتارگاه حضور داشته باشید سر گوسفنده رو بریدن، پوستش هم کندن، بعد می‌بینی هنوز داره گوشتش تق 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 میزنه. ببینید قلبش هم در آوردن، گوشتش هم اصلا خورد کردن، داره میزنه. پس مواردی که هست جنباندن فرق میکنه. جنباندن مال ارواحه. تا ارواح در بدن هست، بخار و دخان و ریاح و روح، این جنباندن وجود داره. شاید منشأ حرکت جنباندن یکیش قلب باشه، ولی خیلی چیزای دیگه دخیله. خدا رحمتش کنه. یه استادی داشتم در مورد نبض. روزای اول یک نخ خیاطه به من داد، گفت دستت بکش تا اینو مطمئن بشی. روز دوم، پنجم لایه ها رو اضافه کرد. بعد گره میزد، میگفت دستت که اینطوری کشیدی بگو چند تا گره تو مسیرت بوده. شما اینو دولا کنی، سلا کنی، همون حالت نبضه. نبض پهن میشه، نبض باریک میشه، نبض عمیق میشه، نبض گره‌دار میشه، نبض باز میشه. دستت عادت میکنه، حس میکنی.
اگر شما نخ خیاطه رو 3 برابرش کن، 4 برابرش کن، 5 برابرش کن، یه لایش کن، گره بزن. یه گره هایی بود اون بنده خودم رو حالت شیری قیتان گره های خاصی بود میزد، بعد میگفت دست رو بکشه بگو تا این وایسو. موقع که وایس چند تا گره رو اومدی پایین. یعنی اینقدر باید ظریف باشه و سریع شما بتونی تشخیص بدی. میگه 0.8 ثانیه.